این چی؟ امروز جشن تولد خواهر کوچیکمه. خواستم بهش هدیه بدم. خیلی قشنگه. واقعا امروز تولدشه؟ معلومه که نه. تولدت مبارک حنا. همزه این خیلی گرونه. من نمیتونم بگیرمش. اما تو میدونی عشق زندگیم چقدر برام با ارزشه. اگه عشقمو نداشتم چی کار میکردم؟ واقعا که من بهت میگم چی کار میکردی. جای من یکی دیگه میبود و تو این هدیه رو به اون میدادی. جای تو رو هیچکی نمیتونه بگیره. اسمت توی قلبم حک شده.